روس دولت کوچیکی نیست. چنان بمبارد کرد کاملا نابود کرد گروزنی را. گروزنی هم پایتخت چچن. و این را نه یک مرتبه چند مرتبه انجام دادن اینا و خامنه هیچ. پس این گفتن این که اینها به خاطر فریاد رسی به مظلومین این حرفا را میزنن، این حرف دروغه. همین الان در چین بر مسلمان ها چی میگذرد؟ آقای خامنه‌ای کاملا ساکته. در همین 40 سال گذشته در کنار پیش گوش آقای خامنه‌ای شیعیان افغانستان چه روزگاری را ندیدن، چه ظلم‌هایی را که ندیدن. و این دولت ایران در مواقع مختلف در شدیدترین شرایط، بدترین شرایط که بر شیعیان افغانستان میگذشت، همیشه با قاتلین شیعیان دست دوستی داد. در همین سالهای آخر دست دوستی با طالبان داده، به طالبان اسلحه میدهد، طالبان را تربیت نظامی میکنه. لذا این که ما این حرف که دولت ایران اعتقاد به مسئله فلسطین دارد، این یک حرف دروغی بیش نیست، یک حرف باطلی بیش نیست. این یک ابزاریه برای عوام